سلام علیکم و رحمت الله و علیکم برکاته. السلام و رحمت الله. الحمدلله خانم بفرمایید. استاد همین موضوعی را که بیان کرده درباره طهارت، من یک دختری تقایم که با هم یعنی طهارت میکردیم دیدم که از روی مولش مغز کشید سرش را. بعد پرسیدم که چرا این کارو میکنی، یعنی باید که از زیر روی مول حتما مغز کنی. بعد گفتن که حدیث داریم از پیامبر سلام از همسرشون سلامه. در مذهب امام احمد بالای روی مال مست کشیدن هست و خواهم دیگر جمهور آن را ضعیف میکنن. اون حدیث را میگوین آن یا خطا شدگی است، چون که راس گفته سر را گفتگی هست و وی حدیث خیلی کم اومدگی است. یعنی اگر بروی مال مست کشیدن میبود از ام سلمه از یک چند نفر روایت میشد. قولی مرجوح هست، یعنی به سر مست کشیدن راجح ترش است. اگرچه این گونه قول است فقط در مذهب امام احمد است که دیگر علما این رو قبول ندارند، ضعیف میکنند.